عزیز، اونایی که توی یوتیوب میخوان ما رو نگاه کنن، امروز میخوام یه تیر لیست اوکی کنیم برای تیکن 7. این تیر لیست خیلی متفاوت تر از اون چیزی که شما تا حالا دیدین. تیر لیست رو مخی بودن کاراکترها. ببینیم چه کاراکترهای بیشتر رو مخن و برو که بریم. آکوما، دم فور، دم تری، پاور کرش و 1,000,000 دمیج خیلی زیاد. اصلا هیچ حرفی نمیشه به در مورد آکوما زد. واقعا یکی از کارکترهای رومخیه، بهترین زیرای بازی رو داره. اگه مچاپ نالجش رو ندونی اذیتت میکنه. 10 فریم کانتر هیت کومبو یا 10 فریم باز بدون کانتر هیت داره. اصلا این حرفی نمیشه واقعا در اون روش زد. جایگاه اس رو واقعا داره آکوما برای رو مخی بودن. کارکتر بعدی، حالا من آپدیت میکنم این موضوع رو، زافینا. هر چی میزنی از توش رد میشه، کراش میشه. کلن بهترین بکتش بازی دستشه. و خیلی موارد های دیگه. اصلا هیچ حرفی نمیشه واقعا در مورد این کارکتر زد. خیلی رو مخه، کلن تو مخیه. بعد دیگه عرضم حضورتون شود که تا دلتون بخواد ضربات کراشدار داره که فن بخوای بزنی از توش رد میشه و اصلا هم نمیدونی که یک نوبت دیگه بخوای ضربه بزنی جلوش. کارکتر بعدی لیروی سمیت. چه حرفی ندارم در مورد لیروی. لیروی بهترین هلت سویپ بازی دستشه، هومینگ، بعد پری، یک دکمه عقب مثلث. ریلی با خیلی آپشنات دیگه کلن کارکتر رومخیه، واقعا رومخیه. کارکتر بعدی مارداک. تیر اس ها بچه ها، اینو بگم، زیرای خیلی خوبی رو داره دیگه. حرفی واقعا من در مورد بازی گرفش ندارم. یعنی بره توی سالتو یا همون گرف، دوستان سالتو گرفه، یا دخم به قول هم حسین، پدر شما در اومده است، باید خدافزی کنیم. خیلی اذیت میکنه، کلن تو مخه. لئو جایگاه ایو میگیره، تو مخ هست، توی مخ هست، ولی نه اونجوری که مثل مارداک، لیروی، زافینا، کوما باشه. خیلی اذیت میکنه، ولی خب اگه یه دانلود خوبی ازش داشته باشی میتونی در بری. اونجوری هم نیست که بگیم مثلا مثل زافینا دیگه همه چی کراش بده و دیگه نمیدونم چی دیگه. اون بدبخت اونجوری نیست، داره قابلیت ها ولی نه اونجوری نیست. به نظر من این جایگاه براش خوبه. فاکورام ارباب.
فاکورام، میکساپ های زیاد، آنبلاکبل های زیاد. یعنی حواست که نباشه پدرت در میاره قشنگ. بعد خیلی خودت جمع کنی، میکساپ های زیادی رو داره، اذیت کننده، واقعا اذیت کننده. نظر من اینه. فینگ خوب شد که گفتی، مثلا حواسم بهش نبود. اسنیکیج یه دونه دکمه میزنه میره عقب، زیرهای متفاوت منفی 14، خیلی چیزهای دیگه. یعنی خیلی رو مخه فنگ. یعنی بازی آقای حمید فرجی رو دیده باشین میفهمین من چی دارم میگم، نه فقط حمید فرجی، همه فنگ بازا. ولی میتونه توی تیر اس باشه، ولی نه، جایگاهش اینجا نیست، اینجاست توی ای. اونجوری نمیتونه تو مخی مثل این کارکترهای والا باشه، نه نیست. کارکتر بعدی لی وو لانگ. لی استنس‌های مختلف، زیرهای غیر قابل دید و یک سری موارد های رومخی دیگه که یک سره بیاد حمله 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 حمله. به نظر من از فنگ بالاتره، پس fuck you فنگ. تقریبا کارکتر رومخیه، تقریبا کارکتر رومخیه. کارکتر بعدی لینگ جایو، خیلی رو مخه، خیلی رو مخه، مچاپ های خیلی زیاد. اونم مخصوصا مثلا اگه رو دیوار پشت تو رو بگیره، مثلا بیاد پشتت وایسه، نمیتونی بلند بشی، نمیتونی بلند نشی، هیچ کاری نمیتونی بکنی. یعنی قشنگ یک دمیج خیلی زیبا رو اونجا بهت میزنه. نه مید گایده، نه لو گایده، هایی که اصلا این چی؟ اون تو سلول انفرادیه جلوش. یعنی خیلی رو مخه این کارکتر، خیلی رو مخه. این قشنگ رو بزن بره رو مخ، رو مخ، رو مخ. کارکتر بعدی موندم، میذاریمش رو A، ولی به نظر من جایگاهش تو Bه. سه جلو فوق خطرناک که فقط بره تو صورت یارو، یه پایین مثلث، خدا نگهدار ما رفتیم. یه پایین مثلثش سیزن دو خیلی اذیتش کرده، ولی الان دوباره از حالت منفی بودن درش آوردن، ولی همچنان کارکتر خوبیه. نه از نظر من اونجوری هم رومخی نیست، نه توی بی جایگاهشه. دراگون آف پایین مثلثش واقعا رومخیه، یه ضربه فوق‌العاده ایه، من میتونم اینو واقعا قبول کنم. هل سویپ به تنهایی میاد توی اس، هل سویپ دویل جین به تنهایی میاد توی اس، با میکساپ های تندی که داره، با چیزهایی که داره، واقعا اذیت کننده است، واقعا رو مخ دویل جین. خیلی کارکتر خوبیه، قابلیتاش واقعا زیاده. والکومبو که نداره داره،
نمیدونم چیزهایی که دیگه دمیج های بالا که نداره که داره. هل سویپش، فقط همین هل سویپش اینو میاره تو اس. چرا؟ فکر تو اگه درگیر بکنه با هل سویپش میره تو مخه، تو مخیه، واقعا تو مخیه، خیلی تو مخیه. واقعا تو مخیه. کارکتر بعدی گاندریو. کمتر کسی گاندریو رو پلی میده، ولی اونایی هم که پلی میدن، تو چیزی که ما دیدیم آنبلاکبل برای ستاپ، از به قول محسن دانش از شوش لالزار رو میزنه دیگه. نمیدونم خیلی موارد های دیگه. بعد ریج درایو هل سویپ هم میتونه تو کمبوش استفاده کنه، هم تو به هر حال به صورت عادی. واقعا کاراکتر خوبیه اینا، تو مخه، تو مخی خوبیه. عرضم حضورتون شود که مستر ریون خدای میکساب، یعنی اصلا یک فریم بخوای بالا و پایینشو مثلا پانیش بکنی پری میگیره، چه پشتت به پشتش بهش باشه چه دونم جلوت بهش فرق نمی کنه. بخوای پانیش هم بکنی، اگه اصلا بازم دیر بکنی اگه پشتش بهش باشه درجه یه پاور کراش مهمونت میکنه. با خیلی موارد های دیگه، خیلی موارد های دیگه، واقعا اذیت کننده است. تو مخه، واقعا تو مخه. کارکتر بعدی هیهاچی. به نظر من هیهاچی زیاد تو مخی نیست. بازی فاندمنتال خوبی داره، ولی اونجوری که بخواد اذیتت بکنه نه، کاراکتر اذیت کنی نیستش. چرا؟ چون زیراش همش بلا استثناء پانیش بدی میخوره خیلی راحت، یعنی زیره هیاچی رو گرفتی تمام قدرتش رو ازش گرفتی. البته بگم میتونه میکساب کنه رو مخ بره، ولی نه بازم اونجوری نیستش. دمیج های بالایی داره اصلا از بلو سپارکش یا الکتریکش، ولی همچنان نظر من اینه تو مخی نیست. کازیا یه 13 فریم لانچر خیلی خوب داره، دمفور تو هومینگ دیگه، هل سویپش خوبه بد نیست، با چند تا چیزهای دیگه. نه آنچنان تو مخی نیستش کازیا از نظر من. کارکتری نیست که بخواد با اعصابت بازی کنه. فورورد فور جین، فورورد فور فقط همون تو مخه دیگه. هل سویپش و خیلی موارد های دیگه، زیرای خیلی خوب، لوپوک هایی که واقعا من نمیدونم چرا باید داشته باشه ولی داره. جین واقعا رو مخ میره، چه بخوای چه نخوای رو مخه. من اصلا جینو دارم نگاه میکنم، هیهاچی رو به نظر من اصلا تو ردی دی برقراری، اصلا تو مخ نیست نسبت به این کارکتر. لارس خدا نگهدار. لارس تو مخه؟ چی داره که بخواد اذیت کنه؟ هیچی.
هیچی نداره. آلیسا. نه به نظر من اصلا کنار کازیو اصلا آلیسا نیست. کارکتر گیمیکو خوبی آلیسا و اینجوریتون بگم اصلا یه چند دست باش بازی بکنید اگه قشنگ یاد بگیرید که مثلا جوش چی کار بکنید قشنگ دستش رو شده است. اصلا اونجور نیستش که بگیم رو مخت میره، نه کاریتر رو مخی نیست. یه زیرش که اون چیزی که من میدونم دو سه تاشی که الان من خاطر ذهن دارم خیلی قشنگ لانچپانیش میشه. نه آلیسا تو مخی نیست، آلیسا تو مخی نیست. به نظرم از سی خوبه چون یک سری میکس آف ها و یک سری گیمیک هایی که داره توی سی جایگاش خوبه. هارانگ از لارس و هیهاچی واقعا بالاتره، از لارس و هیهاچی واقعا بالاتره، ولی از نظر من از آلیسا پایین تره. هارانگ خیلی چی بگم، یه چند تا میکس اپ زیرو حمله داره، فقط هارانگ حمله است، چیز دیگه ای نداره. یا اینکه اگه کم آورد یه دونه مثلا عقب مربع بزنه مثلا اون میچرخه با دست میاد که اونم تایمینگ داره، اگه اون دستتون بیاد رو هوا لانچ میشه. هیچی نداره برای اذیت کردن. اصلا کاراکتر تو مخی برای مثلا میشه گفت برای رنگ پایین حتی گرین رنگ تو مخی حساب میشه. این مثلا اگه مثلا یک نفری که مثلا یک ماه اصلا نه بگی 5 ماه تکن بازی کرده، این جایگاه هارانگ اینجاست توی اسه. ولی نه، چیزی که من میبینم از آلیسام تو مخ پایین تره ولی تو مخی بودم. اصلا کاراکتر تو مخی نیست. اکشن من ربطی نداره به این موضوع اینجا. دودل کرده این کارکتر دوومن دنفور تو که اصلا حرفی ندارم. دید فیست وقت سگرب بودن این کارکتر و میکس آپ های خیلی خیلی وحشتناک این کارکتر. دو خم هم داره مثل مارداک. پاول خیلی آپشنات داره، واقعا کارکتر رو مخیه. کنار دیوار خدا نکنه تو رو گیر بیاره. خیلی تو مخه این کارکتر، خیلی تو مخه. اصلا هیچ وقت پاولو دست کم نگیرید، اصلا پاولو دست کم نگیرید. تپ پاول لا لا از کازیا بالاتره ولی نه نه به نظر من جایگاهش اینجا خوبه. اگه دست لا لونره خیلی کارکتر خفنیه،
ولی اگه مثلا اگه دستش لون نره، جایگاهش اینجا جایگاه خوبیه. اگه جای چی اسمش، اگه دستش لون نره کاراکتر خیلی خفن میزنه. اصلا تو برو برای TRS، یعنی اگه هیچ دانلود هیچ نالجی ازش نداشته باشی، تو مخی ترین کاراکتر قرن برات میشه، چون خیلی سریه DSS و خیلی موارد های دیگه اذیتت میکنه. باید پانیش های به موقع رو بهش بزنی، یه دو تا بالا پایین داره، یه دو تا داک باید بکنیش. نه تو مخی نیست. باب هلو یه چند تا میکس اپ همین با یه هیل سویپ که قابل تشخیص هیل سویپش. نه جایگاه بالایی از نظر من باب نداره، تو مخی نیست چیزی که من حس میکنم. نه باز میگم این نظریه منه، کاراکتر تو مخی نیست. آنبلاکبل کازیه تو مخیه، ها؟ نه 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 براین اسنیکیج دیگه آنبلاکبلش، همون تانتش، همین دوتا میاد توی تو مخیه، اذیت کننده است. تو مخ میره واقعا. بعد دیگه هچت کیکش و میکساپای خیلی خیلی دیگه. استیف فوکس استیف فوکس کاراکتر سریه، لوهاش تو مخ میتونه بره، میتونه تو مخ بره، ولی با میکستاپ هایی که داره که مثلا اگه یک درصد بشینی پرتت کنه هوا، از کازیا بهتره. اینا کاراکتر تو مخیه. نینا آی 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 نینا خار مادر میکسا، حمله یک سره زیر زیرهای متفاوت تو مخ و خیلی موارد های دیگه. میتونست جایگاهش توی ای باشه، ولی از نظر من تو بیه، چون دستش اگه لو بره اونجور کارکتر نمیتونه بشه که تو مخ بره. لیلی لیلی هم مگه تو مخ میره؟ واقعا لیلی تو مخ میره؟ تقریبا تو مخ میره. الان دارم فکر میکنم اسنیکیج آنبلاکبل مثل آسکا، یه چند تا ضربات خطرناک. نه جایگاهش بغل نیناست، لیلی هم تو مخ میره. این فراد تریلیست تو مخی بودن کارکتر هاست، نه قدرتشون تو مخ بودن.
اذیت کننده. آسکا پایین وان پلاس دوش دم وان پلاس دوش پریش که میشه چیکن کرد، پری خاصی نداره. چند تا میکس اپ های تو مخی و یه چند تا فن های تو مخی تقریبا خوبه، یعنی تو مخه. خوار مادر میکس اپ دیگه، نمیدونم آنبلاکبل زیر یوشیمیتسو چی میخواد برای اینکه تو مخ نباشه. با خیلی موارد های دیگه یوشیمیتسو رسما تو مخه. خیلی درد داره. بعد مثلا ریجارتش چیز میشه، میره برای مثلا پری یا خیلی موارد های دیگه. به نظر من تو اس تو اس یوشیمیتسو کینگ. دیه تنها، یعنی چیزی که توی مخ میره با کینگ، تنها چیزی که این بنده خدا داره یه دونه گرابشه دیگه، چیز دیگه ای نداره که بخواد تو مخ حریف بخواد کار کنه. و همینجور مثلا مومنت هایی که برای گراب بخوای بسازی همین، وگرنه مثلا غیر از گراب کینگ چه ترسی داره؟ مثلا یه افعه یه رندوم هاپ کیک بزنه، خواه اینا همین کارکتر رو دارن به غیر از حالا بگیریم استیل. نه کینگ تو مخ نیست. آرمور کینگ از کینگ بالاتره. چرا؟ همون گرب رو داره، سنت سنت هم داره، به علاوه یه سری موارد های دیگه تو مخه. آرمور کینگ از کینگ تو مختره اگه بخوایم حساب بگیریم. آرمور کینگ بیشتر از کینگ اذیت میکنه، ولی قدرتی اگه مثلا بخوایم تیر بگیریم کینگ تیرش بالاتره. ولی اگه بخوایم تیر تو مخ بودن رو در نظر بگیریم، کینگ تیرش از آرمور کینگ پایین تره. جک هل سویپ و همون هل سویپ توی ریج درایوش ریج آرتش میزنه یه دیستنس بزرگ، به علاوه چند تا موارد های دیگه تقریبا تو مخ مثل کینگه، نه اونجوری سگرپ هم هست دقیقا مثل کینگ. جایگاه بی برای جک خوب. کاتارینا از آرمور کینگ بالاتر، اسنیکیج زیرای دیگه متعدد، کارکتر خیلی سریع و چغر بد بدن برای اذیت کردن. جین تو مخ نیست، هل سویپش با فورورد فورش فقط کافیه. همین دو مورد تو مخ نیست، با لوهای لوپوکایی که داره، یعنی واقعا جین تو مخ نیست. کازومی با ارفاق میتونم بگم از هاورانگ بالاتره.
الان مثلا بب پرت میکنه تو مخیه یا چیزی دیگهش، بنده خدا بخواد بیاد هل سویپ هم بزنه، یه چیزای دیگه هم بزنه، بعد به پره بیاد جلو تابلو. نه کازمی تو مخ نیست، کازمی تو مخ نیست. گیگاس بدون هیچ گونه سوال میریم روی گزینه بعدی. یعنی گیگاس خیلی خوبه، دوست داشتنیه. کلادیو فقط برای هاپکیکش میاد توی ای، یه هاپکیک داره میره قشنگ تو مخ دیگه. اسلینکیج داره ولی نه مثل آنا. حالا آنا هم میاریم تو کار، بحث کاره، ولی نه نه، چون مال این کانتر هیت میخواد، مال اون اون نمیخواد. نه فاکورام جاش تو ای درسته، جاش توی ای درسته. شاهین هم بگه اصلا اذیت کردم بلده، ولی به خاطر اون اسلایدی که داره با هاپکیکش توی سی به نظر من درسته. جوزی میکساپ های متعدد و یه زیر خیلی خوب، یه لوپوک خیلی خوب داره، تقریبا میتونه تو مخت بره، تقریبا میشه گفت تو مخ میتونه بره، ولی باز بستگی به پلیر داره. کل لاکی کلایی از دور یا از نزدیک اگه مثلا قدرت سجلو رو داشته باشی، قشنگ یه رانینگ داره با یه دونه هل سویپ خیلی قشنگ، بعد خدا نکنه یه کومبو ازت بگیره کانتریت، یا اصلا یه کومبو ازت بگیره خارمادر دمیج، چی میخواد دیگه تو مخی نباشه؟ به قیافش نگاه نکنین ها، واقعا تو مخه، قیافه مظلومش رو نگاه نکنید. ادی میاد کنار خود لاکی، یک سری میکس آپ های مسخره، هی بپر بپر، یک سری چیزهای دیگه و رقص پای مسخره و بکدش و هی برو بیا و تو مخه. ادی واقعا تو مخه، اذیت کننده است. ادی واقعا اذیت میکنه. الیزا الیزا به نظر من از آسوکا یک ذره میتونه تو مخ بره، میتونه تو مخ بره، کاراکتر تو مخی نیست، میتونه تو مخ بره تقریبا. نظر من میگویل از هارانگ بهتره برای تو مخی بودن، ولی به نظر من همین جاش اینجا خوبه توی سی.
نمیتونه آنچنان تو مخ بره. نه نه، کاراکتر تو مخی نیست. بیشونگوان میگوه ولی یک سری آپشنات و قدرت ها داره که اینجا به نظرم جایگاش خوبه. لی چاولان از هیاچی به نظر من بهتره برای تو مخی بودن. کوما و پاندا اگه مچاپ نالج نداشته باشین ازش میتونه تو مختون بره. برای چند است به نظر من از لی چاولان تو مخی تره. گیس نه، کاراکتر تو مخی نیست گیس. ولی به خاطر اینکه توی 9 فریم منفی 9 فریمش میتونه ریجینگ استورمش رو مثلا بافر کنه، به نظر من جایگاهش تو ای میاد. زیر فوق خطرناکی داره با بکتریش و با مثلثش تقریبا تو مخ میره گیس. به نظر من جایگاهش تو ای خوبه، بد نیست. ناکتیس به نظر من از آرمور کینگ هم بیشتر اذیت میکنه. خیلی آپشنات داره ناکتیس، خیلی اذیت میکنه واقعا تو مخیه ناکتیس هم. آنا استینکیج یه چند تا زیرهای دیگه، میکس آپ های دیگه، و و و آنا هم اذیت کننده است تو مخه. آنا هم تو مخه. جولیا از شوش میزنه به قول محسن دانش، از شوش میزنه. هل سویپر ریاکتیولی داره، چند تا میکس آپ های دیگه داره، تو حالت های نشسته میگیرته، سگرب بودن قضیه تو اید جایگاش خوبه. ارباب از جولیا خب مطمئنن تو مخی تره. ضربات پلاس تا خوار مادر و پاور کراشی که کومبو میشه، چند تا مواردهای دیگه که واقعا تو مخ میره. کاراکتر تو مخیه، تو مخه. کونیمیتسو کونی میتسو به نظرم من جایگاهش تو ایه. زیرهای متعدد خیلی خطرناک. نه الان دارم نوشت نگاه میکنم، به نظر من جایگاهش تو بی بهتره. نمیتونه آنچنان تو مخ بره کونیمیتسو، نمیتونه. لیدیا به نظر من هم سطح کونیمیتسو بالاتر نیست. چند تا حالا حملات متعددی که داره، نه به نظر من جایگاهش همینجا خوبه. این بود نظریه من در مورد تو مخ بودن کاراکترهای تیکن. به نظر من این
درسته از نظر من. حالا باز شاید نظر شما خیلی متفاوت باشه، میتونید کامنتتون رو این پایین برای من بنویسید، من حتما میخونم جواب میدم. اگر نیاز باشه که این رو ادیت کنم یا دوباره یه ارزم تو شاید تیر لیستی بدم برای تو مخ بودن کارکترها، حتما و حتما نظریات شما برام مهم هستش. و مرسی که تا اینجا من رو تماشا کردید، دمتون گرم. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.